آقا ما کوچیک بچه ها هستیم. چه خبر؟ حال دلتون چطوره؟ آجی من این به مدت نیستم، یکم دارم بازی زیاد میکنم، میدونی چی میگم. پرقدرت برگشتم. بعد حمایت نمیکنین، نامردین شما. یک لحظه من سیگار میکردم. آره داشتم گفتم حمایت نمیکنین، ولی خب ما دلی دوستتون داریم. آقا امروز قراره یک روش براتون بذارم عشق کنین. روش چیه؟ قراره بدون اینکه VPN بسازی به هر لوکیشنی خاصی بچی هم اسنای و اسپوفینگ و اینا رو ولش. روش جدید رو بچسب. قراره تو اوپن VPN یه روش یاد بدم، هر لوکیشنی که خواستین بس بشین. و چی؟ همین برنامه‌ای که دارم باش آموزش میدم. ببین SSTP مثلا میتونین چی کنین؟ اوپن VPN باش بزنین، تانل کنین، تانل های مختلف باش بزنین، گوس ریویس، هر تانلی که میخواین. و اکثرا توی قطع اینترنت با این برنامه تانل میکردن. حالا ما امروز تو این آموزش قراره یاد بدیم چجوری به صورت رایگان استفاده کنین. اگر حمایت بشه توی روش های توی آموزش بعدی من واقعا براتون آموزش تانل، جدیدترین تانلش رو براتون میذارم. آقا بریم سر آموزش. لحظه کامنت یادتون نره. خب بی بالا. آقا vpngate.net/en اینو من براتون میذارم توی کانال. این چیه؟ چه مرگشه؟ چه کوفتیه؟ چه به دردمون میخوره؟ این لاشیو دیدی؟ مستقیم از این خط تا این خط ما رو وصل میکنه. حالا روشش چیه؟ ببین الان این از پروتکل HTTPS، پروتکل جدی بخوایم باشیم، 443 رد میکنه. این روشی که ما داریم وصل میشیم بهش SSTP، Secure Secure Layout Tunneling Protocol. حالا من درست خوندم یا نه، دقیقا همچین چیزی تلفظش باید بشه. آقا ببین چقدر ترافیک رد کرده، ترافیک ایران اسلامی چقدر ترافیک رد شده. خب آقا زر زیاد دارم میزنم، ولی ویدیو باید چی بشه دیگه. خب میان چیکار میکنین؟ اینجا کلی کشور داره. میتونی ژاپن بس چی، چه میدونم رومانیا بس چی، هر کشوری، آمریکا، کشور زیاد داره. بزنم تا کجا داره، زیاد داره. حالا یه سری لوکیشن نبود یه خودتون میتونین بسازین، ولی امروز قرار اون روش رایگانه رو یاد بدیم. خب شما میان اینجا فایل رو باز میکنی. این فایل من براتون داخل کانال تلگرام میذارم، جوین کانال تلگرام بشه. فایل رو باز کردیم، VPN Gate Client کلیک میکنین روش و دوباره کلیک. حالا اینجا میاد سافتر VPN باید نصب شه. تاکید میکنم ما تو این آموزش قراره چجوری یاد بدیم رایگان وصل‌شینا، یعنی تانلینگش با همین برنامه، ولی در آموزش بعدیه. برای گیمتون خوبه، برای کارهای روزمره آقا VPNت قطع میشه بخوای کانفیگ تو راه بندازی، اینا خوبه. نکس اینجا اوکی میدیم. ها اینجا گزینه اول رو بزنید، دومو نزنینا. صاف اتر VPN کلاینت. نکس اینجا نکس. اینجا قوانین مبانیناش اصلا توجه نکن. نکس اینجا تاکید میکنم گزینه مهمه، کدوم درایو میری تو بزن درایو بسی، اصلا برات مهم نباشه. نکس دوباره نکس و نصب میشه. وای میسی نصب بشه. بچه ببخشید من یه دفعه این برنامه که باش ریکورد میکنم قطع شد، یعنی ادامهش رو دارم میکنم، یه تیکر نتونستم. اون یه تیکه چیزی نداره، اونی که پر میشه بعدش این میاد، یعنی اون سبزی که پر شد بعدش این صفحه میاد، میزنی فینیش، برنامه باز بشه. برنامه باز شد. خب ما اینجا اد VPN کانکشن داریم، VPN گیت پابلیک داریم، با اینا فعلا کار نداریم. ما روی اد VPN کانکشن میزنیم. خب برای من اینجا درایومون نصب کرده، میتونم پاکش کنم از اول نصب کنه که شما یاد بگیرین. رو اد VPN کلاینت میزنید همچین گزینه ای میاد، روی یس میزنید. اسمش رو میتونی هر چی بذاری، ولی ترجیحاً VPN باشه، بذارین VPN باشه. اوکی میزنید، رو کارت شبکه‌تون نصب میکنه. خب الان نصب شد، میبینی یعنی کارت شبکه منو گرفت و نصب شد. روی دوباره اد VPN میزنم. اینجا که اد VPN دوباره زدین، حالا اینجا پورتو دست نمیزنین. اینجا میتونین ستینگ نیم رو بذارین هر چیزی، ولی خب بذارین همین باشه، دست نزنین.
حالا ما چی کار میکنیم؟ میایم تو اون سایتی که من بهتون دادم توی vpngate.net وارد اینجا میشین، اسکرول یه کوچولو پایین. اینجا کشورهای مختلفی داره، مثلا ژاپن داره، کره داره، رومانی داره. مثلا ما چی نوشت؟ اون نوشت سلام. بذار اینو تست کنیم. آقا میان تو این بخش، تو این تگایی که داره بخش SSTP، پایین SSTP یه دونه هر کدوم از این کشورها یه دونه هاست نیم دارن. پابلیک حالا سبزه، میبینین هاست نیماش سبزه، موسم من کجاست. حالا هر کشوری که خواستیم، مثلا ما میریم همه اولیه، اینو کپی میکنیم، سلکت، کلیک راست، کپی. میان توی هاست نیم، یعنی بالای پورت. این کجا اومدم روی این اد وی پی ان. بعد اینکه کار شبکه‌مو نصب کرد دوبار کلیک میکنم روی هاست نیم. ببخشید من دوبار توضیح میدم، بعضی بچه‌ها تازه کارم، من میخوام اونها هم یاد بگیرم. من از بچه‌ای که بلدم معذرت میخوام. اینجا میزنم پورت 443، هاست نیم گذاشتیم. حالا یوزر نیم و پسورد رو چی میزنین؟ وی پی ان. بالا وی پی ان و پایینم وی پی ان. چرا وی پی ان؟ الان من بهتون میگم، یه لحظه. پایین صفحه که بیای اینجا خودش نوشته بود، من داکیومنتشو داشتم میخوندم، کلا یوزر پس همه اینا وی پی ان. ببینم کجا بود بهتون نشون بدم. حاجی نمیدونم کجاش رو خونده بودم، یه جاش زده بود. خلاصه که آقا بالا پایین وی پی ان یوزر پس شما. بالا وی پی ان، پایین وی پی ان، هر دو کوچیک. تمام. اوکی میزنیم. خب من اوکی شدم. اوکی که زدین، اینجا یه دونه نیو وی پی ان کانکشن آفلاین اومده، دیدین؟ اینو اول نداشت. روش دوباره کلیک میکنین تا کانکت بشه، ارتباط به شبکه انجام بشه. برای گیم و اینا خوبه، یا برای کارهای روزمره کلا خوبه دیگه. یوتیوب همه رو میاره، بعد بگردی کدوم سرورش خوبه بزنی. و ما وی پی ان خودمون تو آموزش بعدی حمایت بشه از طریق این قراره بسازیم. خب من الان کانکت شدم، دیدیم بچه‌ها روش کلیک کردم چقدر سریع کانکت شد. و روشیه به نظر من خیلی طول میکشه بسته بشه. خب الان ما میایم اینجا مثلا یوتیوب، اینم بالا میاره یوتیوب بدون که لاگین کنم. فکر کنم یوزر پس ازم بخواد بزنم. این برم چی بزنم؟ اسپید تست. یه چیزی که هزینه نمیدین، رایگانه. مثلا گیم و قشنگ واقعا مثل بنز میاره حاج، من راضیم. مثلا روی این ویدیو کلیک کنم ببینم بدون لایک میاره ویدیو رو. ای واسه که چو خفه شو. بزنم بدون لایک میاره. نو تانکس. نه خوبه، کلیک میکنم میبینی، کلیک میکنم سریع میاره. ولی خب باید بگردی ببینی کدوم کشور خوبه. یه تست اسپیدم بذار از این بزنیم. خیلی کشورهای زیادی داره، باید تست کنیم. برای شما که صاحب پنل هستین یا بعضی که پنل ندارین و میخواین آقا کارای وی پی انتون رو انجام میدین، وی پی ان خودتون استفاده نکنین، به نظر منطقی. یا وی پی انت قطع میشه، میخوای بری دلارش رو شارژ کنی و این داستانا. او الو، بزن تا این بزنه من اینجا یه دونه دیگه هم اضافه کنیم. مثلا ما میایم پایین تر، یه دونه بود سلام، اینجا یه ایرانی داده بود سلام. این نبود، رومانی بود، این بود. من دوباره میام اینجا اد وی پی ان، مثلا اینو کپی میکنم اینجا پیست میکنم توی هاست نیم. این سبز هاست نیم ها توی بخش چیز میشه MSSTP. این داره میزنم. این همون وی پی ان قبلی که ما کانکت شدیم بچه. کشور ژاپن بود. همه سایت ها رو براتون بازی برین اشغال کنید. میدونم دیگه چه سایت هایی میریم با ژاپن، قشنگ میدونم. آپلود بذارینم. داداش چی میخوای دیگه؟ مفتی رایگانه دیگه بابا، لذتشو ببر. بزن دانلود. مثلا خودمون ما وی پی ان سازا از وی پی ان خودمون دانلودای طولانی نمیکنیم. 100 گیگ 400 گیگ نمیصرفه دیگه. خوبه این کارت. یه دونه دیگه هم آخری براتون اضافه کردم، رومانی.
VPN VPN VPN. حالا ما اینو کلیک راست دیسکانکت میزنیم. قبلی این بود، دومی اینه. این ژاپن بود، این رومانیا. هرچند اینجا هم کلیک کنی روی گزینه VPN Gate Public Enable VPN کنی دوباره اوکی اوکی. اینجا هم لیست VPN ها رو میاره، ولی همونجوری دستیت کنی خیلی بهتره. اینو من پیشنهاد نمیدم. دوباره ما روی این دوباره کلیک میکنیم. فکر کنم این قدیمی از کار افتاده سرورش، یا شاید روی اینترنت من نمیخوره. ولی اون اولی هرچی بالاتری جدیدتره رو بزنیم. یعنی این خیلی پایین بود من زدم. اینا هرچی بالاتره رو بزنین، اینا رو بزنین استفاده کن. آقا نوشی جونتون، صفا کنین. دانلود آپلود خوبی داد. کامنت، لایک، سابسکرایب و فایلش رو توی دیسکریپشن هم میذارم. لینک رو دیسکریپشن میذارم. از کانال تلگرام ما دانلود کنیم. بوس به کله تک تکتون، عاشقتونم. آقا لایک زیاد بشه من آموزش دانشو براتون میذارم. خداحافظ.